میزنی که طبع او را بزن. یبرز سرم. یبرز سرم. یبرز سرم. شنو؟ بیا تاتشون نبات تاست رانشون نکنم görürsün şey başka bir anlasın معليش موجودة سيستبخا سيستبخا اسمه خلاص كنوسي مستويان هاتم سن 16 نمره وين هوني همسایه رفیقه شوی نویسن نمیده نمره عملتش مكنة ها لا مش مخبخات سيستبخات ها حطش طابة خاندي صوب 5 ساعت تعطیله رو تعطیله پنجشنبه صبح میشی درس رو بخونی شاید به تمام تمامی مارکم بیا بعدش بخیره خوش ازم تمام تای درست کنید Fatma, ömrüne motorlar çoğalıyor. نه Ahmet fazla ömrümden taşır. نسيت تبعت الداخل يمكن ما ها أكتر برا واتش شوي برا بونج سنة 16 طابعا قلت شفت لصافة نعبيوري هذا اشتبعت منها أصلاي منتظر بچینم هنوز نماری
بیا الان چند سال 15-20 دقیقه یالا من کسر بفرما. سلام حالت چطوره؟ سلامتی؟ حالت خوبه؟ سلامتی؟ خوبی؟ یالا خوبی؟ سلامتی؟ ابرا تو خسته نبود. خوبی زن خانم؟ سلامتی. شما خوبه؟ خوب هستی؟ سلامتی؟ سلامتی. زنگ زده بودیم محققت شهرمنده دیر وقت اومدم چون کار چند تا مسجد داشتم باید میرفتم اینا من منتظرت بیرم الان هم حرفت میگفتم دیر رسیدی واقعا خیلی ممنون شد تشکر بردین از زیر ما در خدمتم حقیقتش من مسیر چی بیرم به خود بین راجبی گفتم در سری بزنم اینا منم مشکل تو شهر واضح بود چی اصرار داشتین چی ما در خدمت راستش شما زیانی چقدر خب در خدمتم زین خانم الان ببینیم الان قبلا چیزو تشریف آوردیم بله با یه مهندس راستش اون پرونده رو میخوام به شاخام چو بندیم یه پرونده جدیدی الان به اسممون باز کنیم چون که قبلا او بسش زدایه الان کلن آقای مهندس کلن شهر رفت خارج و بیره هیچ خبری اصلا ازش نیست. منظورت اینه که از مثلا یه استان به استان دیگه رفته یا مثلا نه کلن از کشور خارج و بیره خب کلن اصلا ناکریده آره بس او پرونده هم اصلا چیزی راضبش دیگه زنگ به من نزد هیچ چیز نگفت پس یه چیزی اشکالی بود که دیگه زنگ زد حقیقتش من دیگه سراغ پرونده نرفتم چون دیگه مهندس زنگ به من نزد حقیقتش من سر وقت پرونده نرفتم احتمال داره پرونده هم بایگانی شده باشه خب الان به شاخام چی قضیه ندارد بس شد منی چنار یه بس دانماز کنیم الان میخوام الان تصمیم گرفتم و حضرابه بود و این پرونده در این قیوبی خوام درخواست پیش دادین برم شما؟ درخواستم الان نیاز به چی دارم الان ما دیروز من بی بله ولی بازم دیر رسیدم بی از بله شما تشریف داشتید و الان نظام تو بیرم شما ما در خدمتم ما حقیقتش چون چند تا مسجد داشتم باید سر ایزه مجبور بیام ارزم به زور تلاش من خدمتون پرونده قبلی تو بایگانیه الان مهندس هم خوش تشریف ناره شما میگو درخواست طلاق دهید الان وظیفه ما اینه چه سر پرونده شما کنم منظور اینه چه درخواست طلاق دهید سر پرونده شما بود یا الان این پرونده رو درخواستم و نیاز به چی دارم الان که من چی نیاز دارم اما از شاخم چه او پرونده چه قبلا با آقای مهندس باز شدی نه نبودین بس زدای الان این بس زدای الان میخوام بن که من چه نیاز دارم است اطلاع مشکلی نیست شما یک کار کن حقیقتش من باید چیز یه وکالتنامه من چون اون پرونده بایگانی شده الان خیلی زمان برده اینا پرونده احتمال داره بایگانی شده باشه و کلا میره تو بایگانی دیگه راچه میشه ارزم اگر دوست دارید رو پرونده شما کار کنم با مهندس درخواست طلاق دادین خودتون هم درخواستم به تو گفتم به چی نیازه خب هیچ مشکلی نداره شما به فکر کنم اگر طلاق تو هم بندازن اینا درخواست طلاق دادین این طلاق تو قیابی صادر میشه میدونی الان منسن در کار نیست الان چی نیست من در الان شما بخو اگر خواستی یه روز دفتر قضایی بخو سمیه اونجا با هم دیگه یه بکن الکترونیکی الان زیدن الکترونیکی شده سیستمی شده درخواست به من میدی وکالتی دیگه انشالله با امید خدا هر موقع خواستی ما رو پرونده کار الان یه چند تا سوال داشتم راجع به این قضیه اگه واقعا آقای مهندس دیره نبود الان او زن قبلیش طلاق سره درست همین راه چی میخوام برم قبلا رفتشه الان میشه چون آیا یه چیه میرسه یا نه اگه بخوام ایتنا طلاق بسونم میگم یه ارث هیچی اصلا میرسه یا نه در غیاب آقای مهندس اگر مهندس در غیاب مهندس اگر چیزی به نام خودش بود بله ارث و میراث به تو رسه چون شما هم فکر کنم قبلا چون اومدی خدمتتون به خود مهندس درخواست داده بود اینا بارداری اینا بود فکر کنم الان بچه هم داریم بله ارزم به حضورت آره به ارث اینا هم میرسیم اگر به شرطی که مهندس چیزی به نام خودش باشه یعنی ماشین داشته باشه ملکی داشته باشه هر چیزی به نامش باشه شما ارثشو دارین آره فکر کنم نامش بود اما او زن همسر قبلش طلاقی سی همسر اولش همین جوری بهش زدابی اما نه معاملات ارسی و حراسی واقعا
اما من فکر کردم چیزی نیست الان. نه زینب خانم شما یه تحقیقاتی کن، من که الان نیستم، این شما داشتین باید زندگی می‌کردین، شما یه تحقیقاتی انجام بده. اگر ببین ماشین ملکی دارایی چیزی داره به اسم خودشون، الان شما میدونید خارج از کشور مدتی است چی نیست اصلا، کلا داخل شهر و نمیدونم استان اینا نیست، الان به قول خودتون رفته خارج از کشور. اینش بماند، شما فقط یه تحقیقات کن ببین ملک چیزی به نامشون هست یا نه. اول از همه باید شما درخواست طلاقتون رو بدین، زمانی که بخود طلاق الان همه کارم داخل دادگاه انجام دادم، فقط که چشانی هستم که اگه خیلی خمو و چیزی تجربیم، اما ما قبلا باش آشنایی داشتم، فکر کنم کار قانونی سیقدر پیش بردیم، گفتم من دارم ببینم هیچ مشکلی نداره. ببین من میتونم تو 2 جلسه یا 3 جلسه اینا تموم کنم، مشکلی نیست بابت درخواست دادم. فقط شما بین همین که دارم من کار بندتون رو تشکیل میدم و پیش میرم، تو همین مدت شما میتونید تحقیقاتی انجام بدی، ببین مهندس چیزی به نام خودش داره یا نه. شاید همسر اولش شاید چیزی داشته باشه خودجی نباشه، ولی باید اینا رو تحقیقات کلا کسی نفهمه. یعنی اگه کسی بفهمه سعی کنم. آره. اما فکر کنم این خونه و ماشین به نام آقای مهندس. اگر خونه و ماشین به نامش باشه شما به ارث میرسی، این قطعا مطمئن باشه، چون شما به خود الان همسرشونید، در به قول طبق سنت ما و ایمو کلا شما الان همسرشید. ارزم به حضورت ایشون از همسر اولیش به خود طلاق گرفتن، اینا دیگه زندگی هم ندارن. خودشون هم بحث قبلی پرونده قبلی که اومدین راضی به همین طلاق اینا بود که برگرده رو پیش همسر اولیش. الان خود داشت را بیره و میخوام ترا بمونم. هیچ مشکل نداره. چون زندگی خوش خاطرتون رو تصمیم بگیره. این موضوع هم هیچ ربطی نداره. الان بخشتم به سپاراتش. شوهر ماشتاتون نوشته؟ وقتی دوستا گفتم دوستا من رفتم دوستا داشتم. داش. سینما؟ حسین اومد بحثش جواب نمیداد. باید بسیارش. سلام بیان بیاد. بیان بیاد تا. آره. بیا بیاد تا. سلام. خوبی؟ سلامتی؟ ممنون سلامتی خوبی؟ آرزو چی کنی؟ استداده کنی؟ چی خبر؟ سلامتی ممنون شیسته کنه؟ سنا وقتی با فکرش نویسته چطور باشه؟ بیا بالا بشینید. این وقت شو این خرشی. میشی پایین بیان بیا. سلامتی نه این وقت شو ها مدینه بیا بشینی خواهید چی بیاری لا بیا تا راضی بیا موضوع با صحبت کنم خامران خود چه موضوعی سری کنم؟ ناش دست رانه بدی مدینه پایین موقع این وقت شو باش نظام تو بیرون باش راضی بیا موضوع با صحبت کنم تا اوزار چی میدونم میخوام تموم ستایت تلاش کنم که اوز دراب زنیم این ساختمون دیمالی اومده تا اوزار چی دونم این استنر او هونه تیشانه بعد چردم و دوناش تیشانه ولی ما استندم با کلی زامت و چیز و دستور نه الان خیلی درسته چه استندم تیمنه ولی من خیلی سرچون فندی اینشون طالب مستند داخل خیلی اذیت و زحمت چشیدی ولی به نام مهندسه دونم حالا این بعد استنر هر زوری و بیره اینمو تا ما ایدتانه این مدرک چی خوام یه مدرک چی خوام چی ایدتانه به اونه بومدر حالا این استنر بینمه تا ما ایدتانه بومدر چه ده هیچ مدرک چی نی ایدتان هم خدا ایگای موندنیه ایشانه های ازیت کنه الان صدیقا خیلی وقت چی ایدتانه چه مسترا و رم دادگاه و حتی سربازی و تیم برچش و داخل زندان دوباره آزادی و بین دوباره مقامشون انجام میدن الان مثلا چه لزومی داره تو مستنر برمتون چطوری؟ سیکو مگران یه اینی خوام یه مدرچی خوام چی ایده نفره بومدر با حتما استنر تیمو بوی حالا مخنی های بلای وستر استنر بیارم باید چی؟ استنر بینمو تا ایده نفره او هونه بومدر
ده کار ما آسان تری بوده الان دستی هیچ راه نیست به جز قدره نه فاطمه زیاد تلاش خمه چه نستای خمه چون اصلا هیچ مدرک هیچ طالب اومده چند بار خمه برمور اصلا هر چی برسون شده عرضوی رفتن داخل هلا ده تاریخ چون تا فقط بعد طریق ایستانر بیدی نفر اومده هلا این طریق بری چه این نفر درست چند مستند تیمنه و نامه دست و دو تا هد داخل ساختمون رو میرن استرا ولی که ما استنداری ما هیچ وقت میریم استرا داخل الان ساختمون سندم پیشمان چوبو برکتشو بازن لیرن سر نه این طریق ده مدرک زوری کنام ده از طریق ایستانر این نفر اومده اینه مطمئن بود قاعدة تونات أجايش أصلاً ربينا ما بيدنا فرق مدار. تمام يتغير نه اصلا من یا چشم کار دارم باید برای جا اما تک تو منم ایگون چه منم منم تامو فشل بکنم بعد تا همی آن روز فردا آمدین هر طور یا بیره اجای خیلی نفر ایش ساختمون برنده باید از طریق ایستانر بون شده تامو فشل بکنم صدیقه بنام باشه من همین رو تکلیف شاخو فکرت بکن اصلا من نفهمم ایده تا از حتی تا زادوجه رو من از که نه زندگی من خراب چه زندگی که نباتیه در ناصر که خیلی وقت چیزی ایمانیتون ازدیتی کنه زندگی ما خراب شده الان تا چند یعنی بیرکنیش و در ازدیت شکنی دوباره همون کارتشون رکنه نه ده هیچ زانه هیچ زانه آرن چه برنده اصلا ده هیچ مدرک چی همه آرن چه بخوان بیانتونه و اضافه بسیار که ازدیت کنه ده همین به اونه چه بون شده خوش خودی کاره ده هیچ زانه راشته بون برنه خواسته دیگه من فکر نکنم بعدم نم وایش تو چه سنه برنت یا فعلا ترانزیت تصمیم بگیرد چطور سنه رو نه خوب فکرت بکن الان میخوای به لای استرسنر بیارم باید سی کنم فقط میخوام این نفرم این تو بومده و تنها راهش اینه چی استنر بادری نمیتونم این نفرم بومده همین تنها راه فاطمه زحمت بچش خزانتی مرسی در نکنه تکس کنی فاطمه غیر مدرسه نه ما ایران فاطمه درس کنه درس ادامه بره یه جای برسه فعلا نباید درسش بهش کنه اما فکر کنم شما هم درست جریان رازمه قای مهندس دارید وقتیتون رازمه صحبت کنید اصلا آدم خوبی نیست آقای مهندس خب من باش سرچینه زدم به خود دست آشنایی داشتم دوست بودیم رفیق بودیم ولی دوست داشتم به خود کارایی که میگفت من کاراشو زودتر پیش میبرم به این خاطر بود الان شما میگید نه خب من زیاد در جریان نیستم چه کارهای انجام داده فکر کنم تو زندگی شخصی خودشه اصلا ربطی به من نداره الان خب الان من فکر کنم ایرو به این نتیجه هم باید فکر کنید چون سیت آدم خوبی نیسته کلم پر زندگیش پر از خیانت بی الان نه چه خیانتش بازم نسبت به داخلی خونه عجب میخواه نه یارو باش صحبت کنیم الان ببین اگر میتونه بیا صحبت کنه ببین اصلا راضی به چی من میتونم به خود چون مهندس واقعا من باش آشنا بودم دوست بودم به خاطر کارش هم پیش میبردم ارزم به حضورت حالا اگه اتفاقی رخ داده ببینم به خود شما بیاریم من ببینم اصلا چه اتفاقاتی رو چون من فردا باشه اعتماد نکنم شاید برگردی ایران شاید برنگردی من نمیدونم الان هم نباید صحبتی کنم باشه الان شما بگو بیا من هم صحبت باشم نه اصلا چی سلام سلام زرای کاری از داشتم با آقای وچیل اومد قضیه که نفسش گفتم به طور باید صحبت کنیم هیچ صحبتی نیست وای وچیله آخه من دیرمش شما رو بود هیچ این صحبتی نداری این کارمون میخوام من باید تنیا باید صرف نظر کنیم زرای الان این بحثل من همه این بحثل من چینا جو با مخالفی یا نه میخوام طلاق ما بسونم و قام منتظر زشته بیارم باش صحبت کنیم نه من نیا زرا هم یه بار بیشتر از زرای بیارم باش صحبت کن الان هم منتظر کار داره فکر میکنم فقط هم یه کار سیم داره الان صد تا داره خمیش کاری باید وچیله وچیل خطه خود رو باش صحبت کن
همیو امید کاری باورچی نه باش سکا ولی من موافق نیستم با اطلاقت من زنده خمه میخوام راحت بوم زینب بای خسته پشیمون بیرون زینب میخوام بای پشیمونم بابم ولی خسته بیرون زنده بیه باش صحبت کنی یا نه نه کاری باورچی نه باش خود خسی گاهی واقعا دخات لابسون زینب خیلی ما بدبختی و ما کبرا ما بونه زینبی واسم من گفتم سستش بی گفتم اون خانمم داخل خونه زندگی الان اومد باش بخشش هم عدیده بیدی این دست شما در نکنم. تشکر. الان بخشین و خانم آیه نبی باش صحبت کنه این مشکل سی بود اینجوری منم باور نمیکنم چون مهندسی بخواهم چه کار انجام بدم. نه الان این دست لاغ میخوام ایمان نتینا پیش بریم خواستم در جریان اون موضوع هم کنیم ولی مهندس بخیم من حقیقتش دارم میدونم رفیق ما بود بخو حقیقتش چند سالی با هم بخو آشنایی داشتیم اینا دیگه به این خاطر من حقیقتش باور نمیکنم ولی خب الان گفتی یه چی هست خود دیگه اینم مایل نیست با من صحبت کنه مشکلی نداره من بالاخره آقا مهندس چی نیستن پروندهتون رو میتونم انجام بدم چون من کار خودم انجام میدم حقیقتش اصلا کار بمونم ندارم تو کار به خوب قانون نه فقط خواستم چند شناخت بیشتر داشته بود چه آرامی من کار ندارم چون مهندس به خوب حالا رفیق و آشنا باشی اینا حقیقتش تو هیته کار خودم انجام میدم اصلا داخل هیته کاریم هیچ شخصی نه یعنی حتی پدر و مادر من هم داخل هیته کاریم نیارم یعنی هیته کاریم جدا از رفاقت و پدر و مادر و برادر و خواهر اینا هیته کاریم با خانم سیمپور من الان کار به این جزئیاتی نه فقط یه نامه مشخصات می‌نویسم داخل دفتر قضایی چه دارید سیستمی باید یه وکالتی بگم بدید واقعا داخل شهر باید برید داخل شهر دفتر قضایی چه برید دیگه کنه سیستمی شده همه چی حتی یه ابلاغی که از طرف دادگاه هم بخواد بیاد یعنی سیستم برات میاد یعنی پیامکی برات ارسال میشه من باید الان وکالت برام تو همه کارم رو پیش بله بریم اگر شما وکالت بدیم ما پیامکی برای من میاد حقیقتش این هم حقوقی هم حقیقی شما حقیقی میشی ما حقوقی به خاطر کن باید داخل سیستم دفتر قضایی به ما اگر همون چیزا صداش ببینی تا ما بنویسم به ادامه مشخصات نه هیچ اشکالی نداره من هر خواهم هر چیزایی که کار تموم بود به همین علت هم خواهم از وکالت برام که هر چیزایی که خود کار پیش بریم بخش همون روز اول ایتونه باید برخورد کردم واقعا ببین ما حقیقتش من زندگی بطور در دست را بیرون مبتی اما الان واقعا اکمچه نیاز دارم چشم الان ما تازهش را داشته بود چشم زمان لحظه که بکنم الان پیشی کنین سریعترین راه همین راه چون تو وکالت برام خود کار رو پیش بریم یه باید وکالت بدی یا میخواد رو پرنده کار کنیم چشم وکالت میخواد دیگه اینجا به خوبی یک کد اینجا می‌نویسم کد مثلا به مال خود وکیلا اینا هست این زمان چی رفتیم اونجا زنگ بزن گوشه بود آقای حسنی یا آقای شارقی هزار تو هر دفتری چه رفتی چند تا دفتر هست دفتر خانم خالدی هست دفتر آقای حسنی هست دفتر آقای شارقی هست اینا چه رفتی یه زنگ بزن گوشه رو بهش بده من خودم دیجی بهش بدم اینا داشته باش بیا اینا همینجوری داشته باش پارش هم نمی‌کنم برای خودتون
اینو حتما داشته باشه. اگر خواستیم رو پرده کار کنم حقیقتش میگم بس مثلا این کارا در حیطه کاری من به خود بس برداره با رفیقاشون. حالا اگر مهندس هم میدارم میتونم فکر کنم میتونم بود چون رفاقت تو آقای مهندس میگی بس دخالت نکنه. امیدوارم میتونم چیکون کار نزدیک پیش بریم واقعا دست لعنت چی همه راه نمیاد. حالا ببینم مهندس هم شماره قبلیشه اصلا گوشی جواب میدن پاسخ میدن اصلا کلا گوشیشو دست از خارج کرده نه فقط پیامه چی راستش جواب پیامه چه اصلا میره. حالا اگر پیامک هم من بهش میدم ببینم اصلا نظر سی و صحبت نه اصلا میخوام سراغی از دو بجوری مثلا اینای گاهی پرونده زرا مال خمه. خب باشه هیچ مشکلی نیست ما واسه پرونده شما هر وقت وکالت داریم ما در خدمت امرم چه داره شما فاطمه دست دادن میکنه چه خبر چی میدن بدین تعریف کن خواستگار نماستی فاطمه؟ فاطمه یه چند تا اومد ولی فعلا هیچ جوابشونه اگه به درسش ادامه برید درسش بخونه نه فعلا جوابی نمیمش بیاد استامره دود یه سال چه یانه من ولی فعلا جوابشونه مهم درسش خواهم تو زنده میتونه خراب بی نه مهم درسش تا درسش ادامه برید میه بوه مثل سمت اعتماد کنیم به تا درسش ادامه بره خوش هرچی منتلش خواست انتخاب گفتم تصمیم با خاطر درس دادن نمیتونه خود انتخاب چه حالا چه خبر چی کنیم؟ و ساختمون تازه درستی کنیم؟ ساختمونم دون درست نوسی آینده دستیم خارج شدی مدینه پرمهندس با تو تماس ایجاده نه صدیق کرده دود دسته هفته چه زیر وقت موقعش تو دومن زیر خرافزیش چه بدی ماین تفنه دوفتیم در ساعت زن چه ود دوام تا زورو من شهر داره که زنامه چی گو درسته چه مهندس ایران ترچه خارج بید من دوام داخل دادگاه داره بیویستیم و من ندهید تماسی تا حالا داره جفت خبری برشن سودن الان با تو در ارتباط زنی چیزانه؟ نه از طریق واتساپ هم تماسی جره امچه یا بودسن تمرین معمولی زنگ زنی من واتساپ تماسی جره خب الان تو خارج و بیازوره مثلا تماسی جره ایکتسه مثلا هر پیتسه یه هر کاری کنی فقط زرا و زینب مستخدمون الان صدیقه به خاطر زینب زرا و ریسا زنده خمون خراب شد اسم خیانت ایمان چه دیواره هم به خاطر همی خواهم هر طور یا او نفر الان مشکلش با او دو نفر سنه به خاطر او و ریسای کار انجام داد دوباره مشکلش با اون سنه اینا ما فاطمه زیار مهندس خسته چردن اذیت چردن خراب میدن حالا داشت دست میگه تو برای اتفاقا اسم ساختمون بوده حالا من تمام فکر من شما فقط دست طریق ایستانه یا بود نفر بوده نه اگر مهندس خوشی خواست برگرده بیاسر زنده اون هزار تا داشت چه زینب اطلاق کنه زران داخل اون ساختمون کنه سر ولی هیچ کاری به دستش برنیم اصلا هیچ کاری انجام میره فقط ایمیل نظام ما یا بیمان اذیتی چی فاطمه رخشن خیلی پشیمونه خیلی ناراحته الان تو خوش ایری به هیچ کار نترس انجام بره بعد خارج و بری تماس با تیجا چی نکس درام مثلا نه نقشه داره هرچی داره ایخواه اودتان هر طوری برو به ساختمون بوده رو ایخواه بر جرمته مدینه رو بچی عده اما مدینه بوحشش نمید نه سایقم کلاب مقیوبی سترین لا مدینه دید سموده چهل و داخل دادگاه و چلانتری اون داخلش انطلاق شقیو بیدان رفت دوباره وقت بخواه برگرده بیاد تم تو زینب زران داخل اون ساخته میکنی سرای ما نیتری بخشی میشه داری خیلی باشه اکمال کنی فاطمه رخشن خیلی پشیمونه خب ببینم بکنم فکره تکار حتی رو بیری استنه رو بیرم پایت نکنه خب من از طریق ایستنه
لطفا یه دفعه تصمیم جمع سنه نه من میدونم ترتیبش دارم اون فکرش بکن به بانک تماس بگیر خبرم کن حتما خب باشه حالا کامل و یه قضایی درست کنم نه ممنون نه میخوام یه قضایی Grej, stannar fetret kan stannar bra. چه اون نفرم او ساختمون بندازی بیرون. خب باشه کافرتل مکنم بعدن به این چنون ما تماسی جمع خب باشه. کارنری. حالا باشی تایه ممنون. یه قضایی درست کنی ممنون دست در نکنه. کارنری. خب تمام فکرت کن خبرم کن. خب باشه بستلامت خدا بستلامت رو بستلامت دست بدن Raya. Raya. صديقتي يوم داخل لقي الشو بنظام مشکوک چیزانی اترارش و مثل نگاه مشکوک چیزانی فرمانت بکنید سر دست شما در نکنه. الان میتونن اعتراف بی بنجنم حالا بذار حالا بخشاد اولی فرصتی رم امی دفتر غذاشی خطوی گلی کار انجام میدم وکالت بدیم بعد تماس با ما بگیریم وکالتی نم تا مصفحه تو کار کنم اقدام کنم باشه حتما هرچند نشرسته کامل هر وقت وکالت دیگه زن بزن ما برم پرندتونم ببینم شما پرندتونم برام ارسال کن داخل دادگاه تا ببینم مشکلات کم کسرش چیه اون موقع دیگه خودم پیگیری باشه حتما ما در خدمتم شرمنده بعد موقع بزنم شدم نه حقیقتش باید ببخشید خیلی ممنون ما در خدمتم ببخشید خیلی خوش آمد یالم باید تو که لندوی زنده نجبت آلی خام خلاص دارم هرچه سعی در این اتفاق میفته بدم امیدوارم اون چه گاهی جو چه وکالت برمش هرچه سعی تر کارم پیش بره ای بسته تموم بود خسته و بیرم ای چند که ارسه میرسه واقعا خوشحال کننده بی حالا دا زرام سیش نیکم ولی حتما ای دونست فقط خواست منو بسر باید چی بدره؟ زینب منی گم صرف نظر کن تمام باش صحبت کنیم هیچی کنی؟ هیچی باید چیزا میکنی یاری رو؟ نه سب کن هیچی باید چیزا میکنی؟ تا یاری سی شوی نیاری ها؟ هیچی باید چی دیاری؟ باید درست رفتار کن بعد این حرکت انجام بدی سیتی تو سیتنامه باید تو باید تو صحبت حق داری کنی از داری و چین بره داخل ساختمون نه تو سیتنامه باید صحبت کنی میام سیتی بیام میخوام تلاقمه بسونم خسته و بیرام از زندگی زینب باید تو باید دست و تلاقت برداری انجا حساب ترسونم این فهمی؟ الان یه روز سعید یا تلاقمه تو رفتی تو داری منی خواهی بری میخوام این ساختمون ترک کنی بری من نمیتونم ایشانو تحمل کنم یه چیز جا یه چه اومدی نه خسته و بیرام از دست هر روز یه بسیط داد داخل خونه میترم فهمی؟ میترم ترس تو سیتنامه باید صحبت کنی ترسی؟ ها؟ چی ترسم؟ ترسی شنومه داخلی خونه من ترس ندارم. همیشه میهم بگه خب برای سر صرف نظر کن برای سر حسنت نه این را چوبتی تم شو کن خود زم شو کنی خطایی زم بریشو شو میکنم خود زم شو کنی بریشو بشی من زم گفتم من گفتم بکن این زم که زینب باید این رای صرف نظری کنی یا بلا و سرت بیارم ها؟ ختی دونی باز میست صرف رفتی نظر کار کنی رو. انجام میرم
زینب یه روز پشیمونی بیگم می هیچ وقت ها پشیمون سگاه خوب سلام کن سکان می هیچ صاف وقت پشیمونی بود هیچ وقت به این کارم پشیمونی بود برای عقب ایگام آخرش مدینه یا ساختمون موسونه هیچ چند دست نجری فکر کنی برای درخواست من طلاق میسونم یه تیم میرسه چون حقمه مهدی هم میرسه چون حقمه تا آخرش مجبوری بوی از این خونه پرت بو بیرون چون شدونی فقط آوسته میبینی چی داخلی خونه واسریه خطایی نمیدونی خاطر از این به بعد اما یه روز خونش داره خون مربوطه و تا مربوط نیستی بیا برا سرم بیلکن بیا برا سرم یه روز سعید یا پشیمونی بود هیچ وقت به این کار پشیمونی بود مدینه خوش دلش سر زندگیش تموم ببینه من از زمان دست از زندگیش الان تو برای درخواست لابی درخواست دامه مدینه را باز سعید به چیله موردم برای کار نیست رسیدگی کنه به هیچ تاین مربوط نیست رسرم زینب دست از این کارت بردم می کار ادامه دام و هیچ مربوط نیست آخر بوچی و چی بیاری رو میه با تا روزی که از آقای مهندس راوم یا میری ایران و تا هیچ مربوط نیست رسرم سب کن تا سعید برگرده سعید یه روزی برگرده سیزن بچهش به خاطر بچهش برگرده یه روزی عجب برای برگرده یرجعش نیدش و مدینه اطلاق نیسته الان خطه قرار نی برگرده الان همه میخوام احضرامو از زیر برم خطی مونی و مدینه و این خونش که خواب بیره داخلش مونی نه الان حرفی چی کنیم من دلم سبحالت بسیارتی و من هیچ مربون نیسته فهمی خطم او رامزن یبرا سرم باز تا سعید بیا هیچ اصلا دیگه حتی نمیتونم یه لحظه داخلی خونه بونم فقط به خاطر طلاقم چطور دونستی سنرت تیمونی؟ من خبر نداشتی چند مدتم نامت چی رسته ما خیلی وقتی نمیتونم اعتمادش کنم تا همه راتی تون سنرت درام رو به دستش یه خورده شش داغ شش چیو بیرمش نمیتونم اعتمادش کنم یه چند وقت پیش شده بی داخل و ساختمون نام ایمان تیمار چو بیخوام و زینب داخل ساختمون که مستر عوام مشورمه چه الان از تو دونست شومه سنه رفته که بشم فاطمه قال مدينة بوني كني برام اتاق دومني الايا برام اتاق دومني با ريان ستايش و ارزو موزيك تام بياخد ها برا عزيزم ها مدي فاطمه الان یه خورده شرچش دارم خیلی خنن سیته فاطمه نمیتونم اعتمادش کنم مثلا ساختمون رو دونه دستش والا نو اخبار کلنگاری دکتر و بریم الان وقت علت سنده بریمیش شاید کاری باش انجام بشه شاید بنا این موقع چون مرا داخل ساختمون زرا و بین بفرسترا ولی نو من تیخون مشورت کنه با مصابت کنه اما هنجی کنه چه با هم بریم داخل ساختمون کنش زرا الان صبر ما داخل ساختمون هیوه ترو چنگره مهندس با تماسی جره فاطمه مونی تا اعتماد کنم چه سنه برمش والا الان عجیب بود خوب فکر تکن هر جور خود سلا دنیا کاری خیلی کنی الان میدونم چه زرا و زینب داخل ساختمون هیچ وقت میرن استعلا هیچ وقت ببین اوش گفتم الان سندم تیخمون چند باری ریم بوده کنیم شو سرا چند باری ریم تیشو باشو زر بستی کنیم مثلا محل نینن نیانه سراسم خب نه درسته ولی منی تا اعتماد کنم سنه به مصدیقه والا الان خوب فکر تکن منم چی بود اما خورده چی رو بریم هنسی فکر کنم میتونم بریم راحتی سنه رو درام برمش
صدا دونی اجاری خیلی بریش خوفه چل تکن اجاران نیریشم هر موقع میری باش نه فاطمه منی تمام نه یعنی هیچ سرای نماره بزرگی چی بخواسته نده بولی مستند نیرم دستش میتونم خجل خوش درست داخل ساختمون کشته سرا ولی چی میرم فاطمه یکی ما هستم دارم من فاطمه الان به کلی زحمت همو استرار پیرات چردیم اوردیم درست چند نامهندسته الان میتونم اعتماد کنم شاید هم مهندس بود شاید بخواستن زد دست مو بچش بری ولی من و هیچ دست ایستانه رو به صدیقه نیرم الان مطمئن زحمت چشم تا ایستانه رو پیرار چون زد دست نینه بزار آوردمش دلی کامل میراتی مشته دست صدیقه مهندس چند وقت رفتن تمام سینه زنجینه پیامی حتی و زینب زرا هم نراره لا صدیقه چطور فهمستی سلر تخمونه من خب اصلا تعجب کردم خب من فکر رو هستیم الان چند مدت نام تخمونده سرمونه زید نیتری مرد چوش اعتماد کنیم نه فاطمه گیت رای نراره ولی اگر باردامه بگم چستانه تویتری من خوب فکر تکن فاطمه من همه تیم فکر کردم میتاده اعتماد هیچ از کنم چون چه هرچه اعتماد شدم دوباره کار خلاف انجام میتونم الان خوابش فکر کنیم تا بعدا منام چی بود با من برم تهرانینه کتاب ما بگرم خب واسطش بود دستتون تا من چی درست کنم الان رم دست درم چی بیا تره بشینی بیا بازی کنی؟ خب بیا تا بازی کنی تاش برش بینیم رومه بیا تا دست بیم دست بیا باید تاش خواهم با خود کنم با خود خب بیا دست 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 پشت دست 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 پشت کن پشت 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 مشت مشت آخ کمرم دیس کمرم راست زن روی قمرم خب رم بیا باش الان بیا قمرم عجب بیا با دست دست یه نخیر بیا دست دست رام بیا با آتمه بیا رام بیا با فاطمه رام بیا با ما رام بیا تمام موسیقی آرزو یعنی ما پس بعد بگیریم تبیا ببینیم خب یعنی هی بدین تو دردم میخوام در حقت خوبی کنم میخوام خوبی نمیخواد اگه خوبی نمیخواد به تازیل برام بیا برو سر حاضر تنه بیا زینب وایس بیا برو سر بیل دست بیل دست ما بیل کن تو چند مدت ده میخوای زایمون کنیم چی تفته ما ایخوام سر کلان از بوی این که شهر مشتی برم کنم میره بوی که مشتی کنم میخوام که مچه هیچ احتیاطی ندارم برو سر میفهمی انا سعید یه روزی میخوام هرچی بخوایم نمصرف کنی نیتری هرچی بخوایم نمصرف کنی نیتری برو سر فشک کنم اجه کارتون میرسی خودی چردینی نشی تلاق بسیدی و همین راضی تلاق نیستی تا ارث میراث بسیدی هرچی
خواهیتون پیش برای از دیگه نمیشه سر غیر از تان خون نرفته می و دست خیلی که نمیشه سر بعد از دیگه چون واقعا ده حس میکنم هر کاری بیره باید زلو زینب جواب نباید اطلاق سر بجواب هر کاری درسان بیا باید زلو شب جواب نباید امضا کنی نباید اطلاق بسونه جایی بردم میچسینه نه یه زینب چایی که مچ میکنه جایی برای خونه خالی و بود چسیدم ایهونه نیستو چه مچ میکنه شاید از سید یه روز برگردی شاید پشیمون رو بو برگردی اصلا دیمو باید سکنم زیرو شب جرو یه کاری کنم سته Abu. Stay. خراب كنا زينب تلاق مصونة إيجا مرة شيء ما بتصير لما كبر ناكل جفوكنا نكو ساختمو إيش كان زاني ما تشبرين Revolutionné ta mão.
هست برانه بود میخوام تازه نبینه که من چون کنه آینده بسیار من بسازم بی زینب رفت دیگه خانت لابس ولی تایرونه واد که من چشم بچرم جرم واقعا خواست لابسونه من میرم شکایتی کنم پیجیش یا شکایت سیده کنم چون چی هم بچه سید حق داره اینطوری نیست که متینه اله چی بجرو فرار کنه برای رو من شکایتی کنم مثلا و زینب و مدینه چند تره بچه من حقوق داره یا هم خون سیده بچه سیده باید که مچش کنه طوری نیست که مال انوار چه تقسیم کنه سر زینب و مدینه با بزرم نام بچه مهم جواباً داد خواست لابسونه من کاری کنم و شکایتی کنم پیجیش یو اسلام نه من مال انوالی خیلی سون چی فرار کنه فیچی کنه فرار کنه بره لا ایدی تاخم میخوام لابسونه شرش بچنه ولی من دست از سر سعید نیردم خارج زنبور شکایت شکرم چشمش من دارگاه چی کنه اله چیه؟ فرزنده شه مدینه نه زینبه یه چی نوید کنه فرار کنه بره یه چی کنه راحتی دست سش یردوی آتمی توی چیز زنده ایمانه بدبخت چرد ایمانه من بدبختش کنیم مال انوار چرش بسونیم شکنه ایده چی فراری کنیم Starszy teraz tak pięknie. Salta کنه Tak, i już ten biorsz? Już biorsz, stajesz? سنة Okej.